ماشاءالله. باز شد؟ خب صفر بگیریم. البته یه هفته هم هست دارم قطره استفاده میکنم، خیلی تاثیر داره. حالا بچرخین روتون به اون سمت باشه. دوتا گوششونه؟ این اصلا نمیخواد جرمش به نظر من خوبیه. لطفا نرسون. قسم صداتون نکردم. با سرنگش رو سشوش گفتیم به دستگاه باشه. یه خورده صندلیتون رو بچرخونین سمت من. خیلی خوب. پایین بگیر. روی چیز نمی‌خواستم. آره. این هم باز شد؟ نه اگه سلمان میشه. ولی خب جرم بزرگی داشت.